ما روی او یک عمر طولانی سپری کردم. حال که او نیست، این زندگی به ما بی‌معناست. یک مفهوم دارم استاد. از او یک دختر داریم استاد جان. تو هم راست میگی، اما فراموش کردن زیاد سخت است. تو فراموش کرده تونستی؟ فراموش نکنیم استاد. روزای خوب ما را، خاطرات ما را، صدای خندای شهر، هیچ چیز فراموش نکنیم. اما با خاطر که خداوند او را از پیشم گرفت ناشکری نمیکنم. به خاطر او لحظه ها از خداوند شکرگزار هستم.